سلام، سروشم. اینجا بازیکده شیرازه. یه بازی قدیمی میخوام بهتون معرفی کنم که هنوزم محبوبه و هنوزم رنگ‌های سه رقمی خوبی داره. حتی رنگ فامیلی گیمش 200 خورده‌ایه. ساخت سال 1995 هست و ورژن‌های زیادی ازش در سراسر دنیا در طول این مدت ساخته شده. بازی کاتان که به اسمای مختلف شاید دیده باشید، مهاجران کاتان و حالا اسم‌های دیگه هم شاید ازش باشه و با ورژن‌های مختلف بریم که چیدمان و اجزای بازی رو ببینیم. خب یه جایی از بازی هم یه کد تخفیفی روی صفحه براتون قرار میدیم که اگر خواستین این بازی رو از ما تهیه کنین بتونین با تخفیف بهتر بازی رو بخرید. اجزای بازی رو ببینیم و چیدمانش رو. بازی کاتان که میخوام براتون توضیح بدم 3 و 4 نفره هست و اجزای بازی برای هر رنگی از بازیکن‌ها یک کارت راهنما وجود داره به رنگ خودش و اجزایی که به رنگ خود بازیکن هستن. هر بازیکنی یک تعدادی دهکده داره، یک تعدادی شهر، 5 تا دهکده، 4 تا شهر و یک تعداد راه. اینها راههایی هستن که هر بازیکن اول بازی در اختیارش هست و میتونه بسازه. علاوه بر اینها کالاهای مختلف و منابعی که توی بازی هستن: آجر، گوسفند، چوب، سنگ و گندم. کل منابع موجود در بازی همینا هستن. زمین‌های بازی 5 مدل مختلف هستن: مزرعه برای تولید گندم، جنگل برای تولید چوب، چراگاه برای تولید گوسفند، دشت برای تولید آجر و کوهستان برای تولید سنگ. این 5 مدل زمین توی بازی وجود داره و دور تا دور همه زمین ها هم قسمت های دریایی رو داریم و بندرهایی که دور تا دور قرار میگیرن. چیدمانش رو کامل الان انجام میدم براتون. 2 تا تاس استاندارد 6 بچی، عددهای از شماره 2 تا 12 که فقط شماره 7 نداره. میگم چرا. توکن های مربوط به بندرها و کارت های ویژه بازی که انواعش رو بهتون معرفی میکنم و میگم هر کدومشون چه مزایایی دارن. برای چیدمان این بندرها رو، قسمت های دریایی رو با اسکله ها و بندرگاه ها به صورت پازلی وسط میز بازیتون قرار میدید و اینها شماره دارن. طبق شماره هاشون به راحتی میتونید اینها رو قرار بدین، به این صورت که الان چیدمانش رو انجام میدم براتون. دو طرف اینها عدد داره. یک به یک وصل میشه، 2 به 2. اینها رو من جمع میکنم، کامل توضیح میدم براتون همه انواعش رو. 3 به 3 وصل میشه، 4 به 4 و 5 به 5. یک 6 ضلعی اینجا تشکیل میشه که تمام زمین‌های بازی توی این 6 ضلعی قرار میگیرن. برای بازی‌های اول و به خصوص برای بازی اول پیشنهاد در واقع طراح و راهنمای بازی اینه که طبق دفترچه اینها رو چیدمان کنین، ولی برای بازی‌های بعدی میتونین به هر شکلی چیدمان اینها رو داشته باشین، یعنی رندوم و با تکرارپذیری بالا میشه اینها رو چید. ولی برای بازی اول من طبق دفترچه همون چیزی که هست رو براتون میچینم. و بعد از اینکه این چیدمان به این شکل انجام شد، این شماره ها رو که از شماره 2 تا 12 هستن به جز 7، بازم طبق دفترچه برای بازی های اول دقیقا روی اینها قرار میدیم.
و این چیدمان تمام شد و این تایل ها دقیقا مطابق با چیزی که روی بندرگاه ها کشیده شده توی محل بندرها قرار میگیرن. اونی که علامت گندم داره 2:1، گوسفند داره 2:1، دقیقا مطابق با خودش روی محل خودش قرار میگیره. دو به یک سنگ، 3:1 قایق. خب این چیدمانه هم میتونه حتی متفاوت باشه و تنوع بازی و تکرارپذیریش رو بالا میبره، ولی برای چیدمان اولیه عین خودش من قرار دادم. برای شروع بازی علاوه بر این که این کارها انجام شد، هر بازیکنی 2 تا از دهکده های خودش رو توی صفحه قرار میده و در امتداد دهکده هاش جاده هم باید بکشه. اولین دهکده رو هر بازیکنی انتخاب میکنه و توی یکی از این جوینت ها قرار میده. جوینت ها محل هایی هستن که در امتداد خط های بین این تایل ها قرار گرفتن. نگاه کنید اینجا الان یک جوینت هست که دقیقاً مرز مشترک 3 تا تایل میشه و اینها رو اینجاها قرار میدن. اولین بازیکن یکی از دهکده های خودش رو اینجا قرار میده و معادل چیزهایی که اطرافش هست منابع به دست میاره. یعنی الان این با 2 تا زمین چراگاه مجاور هست و یک گندمزار که 2 تا گوسفند و یک کارت گندم به این بازیکن میرسه و یکی از جاده های خودش رو در امتداد همین دهکده باید قرار بده. این جاده سازیه برای اینه که دهکده هاتون رو بتونید در امتداد همین جاده ها دوباره گسترش بدین، دهکده بسازین، شهر بسازین و قلمروتون رو گسترش بدین. و توجه داشته باشین که بعد از این برای به دست آوردن منابع باید دهکده داشته باشین. حالا اول بازی به صورت پیش‌فرض و به صورت فری این منابع به بازیکن ها میرسه. حالا اگر بازیکن بعدی هم دهکدهش رو بخواد مثلا اینجا قرار بده، به خاطر این 2 تا جنگل مجاورش 2 واحد چوب به دست میاره و 1 واحد گندم برای بازیکن سفید مثلا، و یکی از جاده هاش رو در امتداد همین قرار میده. خب و قرمز هم به همین ترتیب یه دهکده قرار میده، آجر، سنگ و گوسفند به دست میاره. 1 واحد آجر، سنگ و گوسفند از هر کدوم یه دونه و 1 جاده در امتداد همین دهکده. حالا میرسه به بازیکن آبی. دوباره بازیکن آبی دومین دهکده خودش رو به اضافه 1 جاده دیگه باید روی نقشه قرار بده. برای قرار دادن دهکده ها و شهرها از این به بعد حواستون باشه که این قانون باید رعایت بشه. هیچ دهکده‌ای نمیتونه دقیقاً در مجاورت 1 دهکده دیگه قرار بگیره، چه دهکده خودی باشه چه دهکده بازیکن‌های دیگه. حداقل 2 فاصله باید بینش رعایت بشه که این فاصله ها بعداً با جاده ها میتونن پر بشن. یعنی الان بازیکن آبی میتونه حتی در امتداد جاده قبلی خودش یه جاده بذاره و یه دهکده اینجا قرار بده. بعد دقت داشته باشید بابت دهکده دوم دیگه منابعی به صورت رایگان به بازیکن داده نمیشه و بازیکن سفید به همین ترتیب دهکده دوم خودش رو هر جای مپ که دلش خواست قرار میده و 1 جاده قرار میده، البته با رعایت فاصله. و قرمز هم به همین صورت دهکده دوم میتونه اینجا بذاره و 1 جاده در امتداد این قرار میده. خب تا اینجا چیدمان اولیه بازی تقریبا کامل شده. میمونه مهره راهزن یا دزد که باید توی قسمت مرکزی قرار بگیره، توی این بیابون وسط. اینم دزد یا راهزن بازی که اینجا قرار میگیره. خب دیگه الان چیدمان اولیه کامل شده. از بازیکن آبی که شروع کننده هست، هر بازیکن توی نوبتش شروع میکنه به تاس انداختن. این عددهایی که روی این تایل ها قرار گرفتن چی هستن؟ مجموع
دو تا تاس از عدد شماره 2 تا شماره 12 رو ممکنه ایجاد کنن که همین ها اینجا هستن به جز شماره 7 که 7 داستانش جداست، مربوط به این راهزن میشه. و اگر دقت کنید پایین هر کدوم از این تایل ها یک تعدادی نقطه کشیده شده. این نقطه ها احتمال اومدن اون عدد به وسیله 2 تا تاس هست که برای عدد 2 و 12 که با جفت 1 و جفت 6 فقط حاصل میشن کمترین احتمال وجود داره. بقیه عددها احتمال اومدنشون بیشتر هست و بیشترین احتمال رو همونطور که میبینید مربوط به عدد 6 و 8 هست. البته اگر بخواید دقیق حساب کنید بیشترین احتمال مربوط به عدد 7 تو بین مجموع 2 تا تاس استاندارد که عدد 7 اینجا اصلا نداریم و مربوط به راهزن میشه. پس این نقطه ها رو فلسفه‌اش رو گفتم خدمتتون. حالا هر بازیکنی توی نوبتش این 2 تا تاس رو با هم دیگه رول میکنه. همه بازیکن‌ها رجوع میکنن به تایل هایی که مجموع این 2 تا تاس ایجاد میکنه. 6 و 2 میشه 8. تایل های 8 رو باید چک کنیم. یه 8 اینجا داریم که اطرافش هیچ دهکده‌ای ساخته نشده، بنابراین منابعی به کسی داده نمیشه. و این تایل 8 مجاورش دهکده رنگ سفید هست. بازیکنی که دهکده داره اینجا یک منبع رو همین الان دریافت میکنه. یک واحد چوب به بازیکن رنگ سفید داده میشه. یک واحد چوب برای بازیکن رنگ سفید. و همین روال ادامه پیدا میکنه. هر بازیکنی توی نوبتش بعد از اینکه تاس ریخت و همه منابع مورد نظر رو به دست آوردن میتونه با توجه به این کارت راهنما شروع کنه به ساخت و ساز انجام دادن. هزینه های ساخت و ساز رو روی تمام کارت های راهنما میتونید ببینید. برای ساخت جاده نیاز هست که شما یک واحد چوب و یک آجر پرداخت کنید و یک جاده در امتداد جاده های قبلی خودتون یا چسبیده به دهکده و شهر خودتون بسازید. جاده ها امتیاز ندارن، همونجوری که اینجا هم نوشته شده امتیاز جاده 0 هست. و برای ساخت دهکده شما باید یک واحد گوسفند، یک واحد گندم، یک واحد آجر و یک واحد چوب پرداخت کنید. یک دهکده دیگه در امتداد جاده های خودتون و با رعایت فاصله دوتایی از همه دهکده های موجود در نقشه بسازید. هر دهکده یک امتیازیه. برای ساخت شهر شما باید جایی که قبلا دهکده ساختید دهکده رو در واقع تحویل بدید و به جای شهر بسازید. برای ساخت شهر 2 واحد گندم و 3 واحد سنگ لازم دارید. هر شهری 2 امتیازیه. پس شما یک دهکده قبلا ساختید، اون رو پس میدید، منابع لازم برای ساخت شهر رو پرداخت میکنید و یک شهر جایگزین دهکده‌تون میکنید. دقت داشته باشید برای دهکده منابعی که اطرافش هست بهتون داده میشه، برای شهر 2 برابر منابع دریافت میکنید. یعنی اگر بازیکن آبی فرض کنید اینجا شهر داشته باشه و عدد 4 بیاد، 2 واحد گندم به خاطر این شهرش دریافت میکنه و 1 واحد گندم به خاطر این دهکده. یعنی با اومدن عدد 4 بازیکن رنگ آبی 3 واحد گندم بلافاصله دریافت میکنه. اینم از این داستان دریافت منابع. و شما با پرداخت 1 واحد گندم، 1 واحد گوسفند و 1 واحد سنگ میتونید یک کارت امتیازی از این کارت های ویژه بردارید. کارت های ویژه هم انواع مختلفی دارن که من الان انواعش رو بهتون معرفی میکنم. یک سری از اینها دستور روش بهتون میگه که چه کاری باید انجام بدین. مثلا گفته کارت راهسازی 2 جاده مجانی احداث میکنید. وقتی که این کارت رو میکشید بلافاصله 2 تا جاده بدون پرداخت هیچ هزینه‌ای میتونید احداث کنید. این کارت سال پر رونق میگه 2 تا از منابع رو به دلخواه از بانک بردارین و اونها رو به منابع خودتون اضافه کنین. میتونین منابع مشابهی بردارین یا حتی متفاوت. برای کالای انحصاری میگه با بازی کردن این کارت یکی از منابع رو اعلام کرده و دیگر بازیکنان باید تمام منابع خود رو از اون نوع رو به شما بدهن. مثلا شما این رو برمی‌دارید و چوب نیاز دارید، میگید چوب و تمام بازیکن‌ها باید چوب‌های خودشون رو به شما بدن. و کارت‌های مربوط به شوالیه که این یه داستان جدا داره. وقتی که راهزن رو گفتم این رو هم میگم، عملکردشون شبیه راهزن هستن. و
این کارت هایی که بلافاصله فقط به شما امتیاز میدن: معبد، کتابخانه، دانشگاه، تالار بزرگ و بازار. هر کدوم از اینها رو به دست بیارید یک امتیاز به مجموع امتیازاتتون اضافه میکنه. هدف از بازی کاتان اینه که یک بازیکن زودتر از همه مجموع امتیازاتش به 10 برسه. یعنی امتیازهایی که از دهکده سازی، شهرسازی و امتیاز کارت های ویژه به دست میارید برسه به عدد 10. علاوه بر اینها 2 تا کارت امتیازی دیگه هم وجود داره. یک کارت برای طولانی ترین جاده. به محض اینکه اولین بازیکن طول جاده های به هم پیوستش به 5 تا برسه، این کارت رو برمیداره و 2 امتیاز خودش ارزش داره. اما از این به بعد اگر یک بازیکن دیگه تعداد جاده هاش از 5 تا بیشتر شد، این کارت رو از بازیکن قبلی پس میگیره و این 2 امتیازه انگار بین بازیکن ها در حال چرخش هست. و پایان بازی کسی که این رو داشته باشه هم خب 2 امتیاز به امتیازاتش اضافه شده. و کارت بزرگترین ارتش که مربوط به تعداد کارت های شوالیه هست. بریم که داستان راهزن رو بگم و بعد کارت های شوالیه رو عملکردش رو بگم. کسی که 3 تا شوالیه توی دستش داشته باشه این کارت بزرگترین ارتش رو برمیداره و مثل همون داستان بزرگترین جاده، اولین بازیکن بعدی که تعداد شوالیه‌هاش بیشتر از 3 تا بشه این کارت رو از بازیکن قبلی پس میگیره. اگر هر بازیکنی توی نوبتش تاس بندازه و مجموع اعداد 2 تا تاسش به 7 برسه، موقعی هست که راهزن بازی شروع میکنه به حرکت کردن. بازیکنی که تصمیم گرفته راهزن رو جابجا کنه، یعنی کسی که 7 میاره، این رو برمیداره و توی یک تایل قرار میده به انتخاب خودش. توی هر تایلی که قرار بده، فرض کنیم که اینجا قرار میده، اطراف این فقط دهکده و شهر آبی وجود داره. بنابراین از بازیکنی که رنگ آبی رو بازی میکنه به صورت رندوم باید کارت بکشه. بازیکن تمام کارت های دست خودش رو، کارت های کالا رو به صورت وارونه مقابل بازیکنی قرار میده که راهزن رو میخواد بازی کنه و اون یک کارت از بین این کارت ها میکشه و به دست خودش اضافه میکنه. علاوه بر اون تمام بازیکن هایی که تعداد کارت های دستشون بیشتر از 7 تا باشه، یعنی 8 و به بالا باشه، باید نصف کارتاشون رو دیسکارد کنن. یعنی اگر کارت زیادی تو دستتون جمع بشه و راهزن حرکت کنه به ضررتون تموم میشه. بهتره که کارت ها رو استفاده کنین و باهاش ساخت و ساز انجام بدین. اگر شما 8 تا کارت داشته باشین بلافاصله باید 4 کارت رو دیسکارد کنین. اگر 9 تا داشته باشین رو به پایین کارت دیسکارد میکنین. یعنی اگر 9 تا داشته باشین 4 تا رو باید دیسکارد کنین. اگر 10 تا داشته باشین باید 5 تا رو دیسکارد کنین. و تا اطلاع ثانوی جایی که راهزن به اونجا حمله کرده دیگه هیچ منابعی تولید نمیکنه. یعنی اگر راهزن یا دزد اینجا اومده باشه، با اومدن عدد 4 دیگه بازیکنی که اطراف این شهر و دهکده داره هیچ چیزی دریافت نمیکنه تا زمانی که اولین دفعه بعدی که دزد دوباره راهزن یا دزد دوباره جابجا بشه و اون خونه 4 آزاد بشه. حالا با کشیدن کارت شوالیه عملکردی که اتفاق میفته دقیقاً مثل عملکرد راهزن هست. بازیکنی که کارت شوالیه کشیده این کارت رو پیش خودش نگه میداره و از نوبت بعدی میتونه با بازی کردن کارت شوالیه دوباره این راهزن رو جابجا کنه، به یک جایی بفرسته، از دست اون بازیکن‌هایی که اطرافش ساخت و ساز دارن، ساختمون، دهکده و شهر دارن، کارت بکشه و همه بازیکن‌هایی که تعداد کارت‌هاشون از 8 بیشتره دوباره باید دیسکارت رو انجام بدن و باز هم تا اطلاع ثانوی جایی که راهزن به اونجا حمله کرده منابع دریافت نمی‌کنه. این هم داستانی که برای شوالیه ها وجود داره. این بود کل جریان بازی و تکرارپذیری خیلی زیادی داره چون چیدمانش عوض میشه و با تاس هم دارید بازی میکنید. جز بازیایی هست که اگر بازیش کنید دلتون میخواد بارهای زیادی هم دوباره تجربهش کنید و از این بازی لذت ببرید. مرسی که ویدیو رو تا انتها نگاه کردین. امیدوارم تندرست باشین. خدا نگهدار.